شرکت هواپیمایی فلای عدیل عضو گروه هواپیمایی سعودیا گروپ از سال 2017 با هدف ارائه پروازهای اقتصادی و مقرون به صرفه فعالیت خودش رو آغاز کرد. با ناوگانی مدرن از ایرباس های A320 نئو فلای عدیل هر روز مسافران رو به بیش از 20 مقصد داخلی و بین‌المللی در خاورمیانه و آسیا میرسونه. رزرو سریع، خدمات شفاف و انتخاب‌های متنوع برای سفری که هم با کیفیت و هم اقتصادی. فلای عدیل پروازی برای همه با قیمتی برای هر بودجه. با ازبکستان ایرویز تجربه از مهمان نوازی آسیای مرکزی رو تو آسمون کشف کنید. این شرکت ملی هواپیمایی از سال 1992 در خدمت مسافرانه و با ناوگان مدرن از بوئینگ و ایرباس پروازهای ایمن و راحتی به بیش از 50 مقصد تو آسیا، اروپا و خاورمیانه ارائه میده. با خدمات لوکس، غذاهای محلی اصیل و استانداردهای بین‌المللی. ازبکستان ایرویز پلیس میان شرق و غرب، پرواز با افتخار ملی، تجربه فراموش نشدنی در آسمون. گالف ایر شرکت ملی هواپیمای بحرین هستش. با بیش از 70 سال سابقه یکی از پیشگامان صنعت هوایی خاورمیانه است. با ناوگان مدرن از ایرباس و بوئینگ، گالف ایر روزانه به ده‌ها مقصد تو اروپا و آسیا و آفریقا پرواز میکنه. ترکیبی از مهمان نوازی به سبک بحرینی، خدمات ممتاز و دقت در جزئیات. گالف ایر پرواز با اصالت، تجربه فراتر از انتظار. هواپیمایی رویال جردنیان پرچمدار ملی اردن تو سال 1963 با نام اولیه آلیا تأسیس شد و از سال 1986 با نام فعلی فعالیت میکنه. این شرکت عضو رسمی ائتلاف وان بورد و از مرکز عملیات خود در فرودگاه بین‌المللی کوئین اولیا در عمان به بیش از 50 مقصد در خاورمیانه، اروپا، آسیا و آمریکای شمالی پرواز میکنه. ناوگان مدرن رویال جردنیان شامل ایرباس A320 نئو و بوئینگ دریم لاینر 787 و امبرایر E2. این هواپیما ایرباس A320 متعلق به هواپیمایی سوریه است. شرکت ملی هواپیمایی سوریه از سال 1961 فعالیت خودش را آغاز کرده. با ناوگانی شامل ایرباس و بوئینگ پروازهای داخلی و بین‌المللی به مقصدهای خاورمیانه، اروپا و شمال آفریقا ارائه میده. ایرباس A320 یکی از ستونهای ناوگان سیریان ایر با ظرفیت متوسط و مصرف سوخت بهینه برای سفرهای کوتاه و میانبرد ایدئاله. این هواپیما با استانداردهای بین‌المللی و کابین راحت تجربه مطمئن کارآمد برای مسافران فراهم میکنه. هواپیمای جمهوری آذربایجان با نام تجاری آزال پرچمدار ملی این کشور در سال 1992 تأسیس شده. این شرکت با ناوگانی شامل ایرباس A320 نئو، 320-200، 319 بوئینگ دریم لاینر و بوئینگ 767 ER300 و امبرایر E190 به بیش از 50 مقصد تو آسیا، اروپا و خاورمیانه پرواز میکنه. آزال با ارائه خدماتی با کیفیت ایمنی بالا تجربه مطمئن کارآمد برای مسافران فراهم میکنه. ایندیگو بزرگترین شرکت هواپیمایی هند تو سال 2006 با هدف ارائه خدمات هوایی مقرون به صرفه و با کیفیت تأسیس شد. این شرکت با کد یاتا 6E و فراخوان آیفلای به سرعت به یکی از پیشروهای صنعت هوانوردی تبدیل شد. ناوگان ایندیگو شامل بیش از 420 هواپیمای ایرباس A320، A321 نئو و ATR 72 هستش که ظرفیت جابجایی بیش از 2700 پرواز روزانه رو دارند. این ناوگان مدرن و کارآمد ایمنی و راحتی رو برای مسافران فراهم میکنه. ایندیگو به بیش از 137 مقصد در 29 کشور از جمله هند، امارات، سنگاپور، تایلند، بریتانیا، هلند، چین، آذربایجان و گرجستان پرواز داره. این شرکت با ارائه خدماتی مانند رزرو آنلاین، انتخاب صندلی، بار اضافی و خدمات ویژه مسافران خاص به برنامه وفاداری تجربه راحت و مقرون به صرفه رو برای مسافران فراهم میکنه. و در نهایت تاکسی 777 شرکت هواپیمای ایرفلوت روسیه رو داریم که در انتهای رمپ فرودگاه دبی در حال تاکسی کردن هستش. خیلی ممنون که تا انتهای این ویدیو افگیکی با من همراه بودید. خوشحالم که دارمتون. به امید موفقیتتون. خدا نگهدار.